به نام خداوند بخشاینده و مهربان و با تقدیم سلام به یکی دیگر از ویدیوهای کانال جنرال اینفو خوش آمدید. آرزو مندیم تا پایان ویدیو ما را همراهی نموده و برای حمایت از ما این کانال را نیز سابسکرایب نمایید. واکنش سیاف در مقابل طرح حکمتیار. حکومت موقت همان حکم عقد نکاح صیغه را دارد و اجماع امت اهل سنت بر اساس منع ازدواج صیغه یا موقت است. بنابراین من طرح حکومت موقت را تحریم می کنم. این در حالی است که حکمتیار چند قبل خواهان ایجاد حکومت موقت و برگزاری دوباره انتخابات شده بود. رهبر حزب اسلامی گفته بود باید برای برگزاری انتخابات شفاف یک دولت موقت ایجاد شود. با گزارش سپوتنیک با نقل از افق، گلبدین حکمتیار رهبر حزب اسلامی نامزد انتخابات ریاست جمهوری در نشست در کابل با انتقاد از کمیسیون مستقل انتخابات گفت که انتخابات ریاست جمهوری شفاف نبود و باید دوباره برگزار شود. آقای حکمتیار همچنان حکومت را متهم به دخالت در روند انتخابات می کند و می گوید که در صورت دخالت دولت در امور انتخابات باید حکومت موقت تشکیل شود. هرچند که نامزد انتخابات ریاست جمهوری گفته بود که انتخابات ریاست جمهوری در دور اول برنده دارد و به دلیل آغاز فصل سرما امکان برگزاری دور دوم انتخابات در سال جاری وجود ندارد. امروز گروهی از سیاستگران افغانستان از جمله نامزدان انتخابات ریاست جمهوری، اعضای جریان‌های سیاسی و چهره‌های نزدیک به حامد کرزی، رئیس جمهور پیشین این کشور در نشست زیر نام کنفرانس صلح و ارائه طرح حل اساسی بحران جاری کشور در کابل اعلام کردند که کار روی ایجاد طرح برای نجات افغانستان از بحران آغاز کردند. گلبدین حکمتیار و احمد ولی مسعود نامزدان انتخابات ریاست جمهوری، سید اسحاق گیلانی رهبر نهضت همبستگی ملی افغانستان، گل رحمان قاضی رئیس شورای صلح و نجات افغانستان، عبدالحکیم مجاهد و سید اکبر آقا از اعضای پیشین گروه طالبان از کسانی بودند که در این نشست حضور داشتند. تأکید نماینده ملکی ناتو برای اعلام نتایج ابتدایی انتخابات افغانستان. نیکولاسکی نماینده غیر نظامی ناتو در امور افغانستان تأکید دارد که کمیسیون مستقل انتخابات افغانستان هر چه زودتر نتایج اولیه انتخابات ریاست جمهوری را اعلام کند. با گزارش سپوتنیک با نقل از رسانه های خبری افغانستان، نماینده غیر نظامی ناتو در بیانات از نامزدان و فعالان سیاسی افغانستان خواست به تصمیم کمیسیون مستقل انتخابات احترام بگذارند. او که اخیراً در مصاحبه با رسانه ها در آشه نشست سران ناتو در لندن سخن می زد گفت امیدوارم وقت نتیجه اعلام شود از سوی همه احزاب سیاسی، بازیگران و همه افغان ها به آن عرض گذاشته شود و پذیرفته شود. و یادآور شد که هیچ کدام از افغان هایی که او دیده است خواهان وقوع بحران و بی‌ثباتی در نتیجه انتخابات نیستند. او همچنین شایعات در مورد تشکیل حکومت موقت را نادرست خواند و گفت اعتماد مردم به شمرده شدن رایشان و سعی کمیسیون مستقل انتخابات برای بازشماری و جدا کردن آرای پاک از ناپاک برای آینده دموکراسی در این کشور بسیار اهمیت دارد. نماینده غیر نظامی ناتو در افغانستان گفت انتخابات پارلمانی سال گذشته و انتخابات ریاست جمهوری 2014 با ادعاهای تقلب و نیز موارد واقعی تقلب و فساد همراه بود. گفتنی است که پیشتر نیکولاسکی نماینده ملکی ناتو در افغانستان ابراز داشته بود که شمارش آرا کار عجله نیست و حوصله می خواهد و کمیسیون مستقل انتخابات افغانستان برای اطمینان دادن از شمارش شفاف آرای معتبر انتخابات ریاست جمهوری جدا کار می کند. این در حالی است که هواداران دسته انتخاباتی ثبات و همگرایی به رهبری دکتر عبدالله در اعتراض به بازشماری آرا در ولایت های کابل، سرپل، بغلان و جوزجان دست به تجمع اعتراضی زدند و خواستار ابطال 300 هزار رای بدون بایومتریک شدند. کمیسیون مستقل انتخابات اما گفته است که نمیتواند قبل از بازشماری و تفتیش آرا را باطل کند. قرار بود که نتیجه انتخابات ریاست جمهوری در 27 ماه میزان اعلام شود
اما تا کنون دو بار این امر به تأخیر افتاده است. از سوی دیگر وزیر دفاع آلمان: امیدواریم نتایج انتخابات افغانستان به همه قابل قبول باشد. وزیر دفاع آلمان اظهار امیدواری کرده که نتایج انتخابات ریاست جمهوری هر چی زودتر اعلان شود و برای همه طرف های سیاسی قابل قبول باشد. با گزارش سپوتنیک و نقل از رسانه ها، خانم آنا گریت کرامپ کارنباور به روز سه شنبه 12 قوز در نشست خبری مشترک با رئیس جمهور غنی گفت دولتی که در نتیجه انتخابات به وجود بیاید می تواند روند صلح را با قوت به پیش ببرد. او افزود امیدوار نتیجه انتخابات که صورت گرفت زودتر اعلام شود و برای همه جناح‌های سیاسی قابل پذیرش باشد. دولت قوی که در نتیجه انتخابات به وجود بیاید می تواند روند صلح را با قوت به پیش ببرد. این نخستین سفر خانم باور به عنوان وزیر دفاع آلمان به افغانستان است. از سوی رئیس جمهور غنی در این نشست گفت ما در مورد ابعاد مختلف آینده افغانستان صحبت کردیم. تأکید شما برای صلح با عزت و پایدار در افغانستان مهم است. آلمان در قسمت تسهیل مذاکرات صلح نقش اولی را داشته و بر حفظ حقوق، آزادی های قانون اساسی و دستاوردهای افغانستان تأکید داشته است. شایان ذکر است که آلمان همکنون 1300 سرباز در افغانستان دارد که در کابل، مزار شریف و قندوز در چوکات نیروهای ماموریت قاطع فعالیت دارد. ادامه ای رایزنی ها برای اعلام نتایج بازشماری آرا. قرار بود کمیسیون مستقل انتخابات نتیجه بازشماری آرای 27 ولایت را روز گذشته اعلام کند، اما این وعده عملی نشد. با گزارش اسپوتنیک به نقل از رسانه های خبری کابل، اسمت الله مل معاون کمیسیون مستقل انتخابات میگوید که رهبری کمیسیون مستقل انتخابات به زودی درباره چگونگی اعلام نتایج بازشماری را در 27 ولایت تصمیم خواهد گرفت. از میان در حدود 8300 محل رایدهی، آرای در حدود 7000 محل در 27 ولایت بازشماری شدند. اما بازشماری آرای 1347 محل در 7 ولایتی که دفترهای کمیسیون مستقل انتخابات از سوی دسته های انتخاباتی مسدود هستند شروع نشده است. معاون کمیسیون مستقل انتخابات می افزاید که قرار است دبیرخانه این کمیسیون گزارش تفصیلی نتایج بازشماری آرای 27 ولایت را به رهبری کمیسیون مستقل انتخابات بفرستند و رهبری کمیسیون درباره اعلام این نتایج تصمیم خواهد گرفت. در امین حال، عبیب رحمان ننگ، رئیس دبیرخانه کمیسیون مستقل انتخابات میگوید که گروه فنی در حال آماده ساختن یک گزارش کلی است و این گزارش را به رهبری کمیسیون ارائه خواهد کرد. اینان روی یک گزارش تفصیلی کار میکنند. تمام موارد آن مواردی که آرا باطل میشود آن هم مشخص میشود. یعنی روی یک گزارش کلی کار میکنند و روی میز کمیسیون گذاشته میشود. قرار بود کمیسیون مستقل انتخابات نتیجه بازشماری آرای 27 ولایت را روز گذشته اعلام کند، اما این وعده عملی نشد. شمار از مقام‌های پیشین کمیسیون مستقل انتخابات میگویند که کمیسیون انتخابات باید نخست نگرانی‌های شریکان انتخاباتیش را از بحر بازشماری رفع می‌کرد و سپس بازشماری آرا را آغاز می‌کرد. کمیسیون مستقل انتخابات باید نتایج نخستین انتخابات ریاست جمهوری را به روز 27 ماه میزان اعلام می‌کرد، اما با گذشت بیش از 2 ماه از برگزاری این انتخابات تا کنون هیچ گونه نتایج اعلام نشده است. هرچند جنجال کمیسیون با شمار از دسته‌های انتخاباتی بر سر 300 هزار رای پایان نیافته است، اما منابع در کمیسیون مستقل انتخابات میگویند که احتمال دارد این نهاد بر بنیاد نتایج 27 ولایت نتیجه انتخابات را در آینده نزدیک اعلام کند. همچنان نمایندگان مجلس: کمیسیون انتخابات باید ثابت کند که کارش شفاف است. نمایندگان مردم در مجلس از کمیسیون مستقل انتخابات میخواهند که برای مردم ثابت سازد که اهل خیانت نیست و کارش را به گونه شفاف انجام میدهد. به نقل از طلوع نیوز، میر رحمان رحمانی، رئیس مجلس نمایندگان، راهپیمایی های دسته انتخاباتی ثبات و همگرایی را زنگ خطر برای کمیسیون مستقل انتخابات دانست و تاکید کرد که این کمیسیون برای مردم ثابت کند که اهل خیانت نیست و کارش را به گونه شفاف انجام میدهد. آقای رحمانی افزود اعتراضات روز جمعه ثبات و همگرایی در برابر تصامیم کمیسیون مستقل انتخابات باید برای همه ما یک زنگ خطر جدی باشد. شمار دیگر از اعضای مجلس کمیسیون مستقل انتخابات را در برابر مسئولیت‌هایش و ناکامی متهم می‌کند.
سپاس از این که با ما بودید. تا ویدیوی دیگر، الله یار و مددگار همه ایتان.